رحمت از سما می آید، بر خلق جهان گره گشا می آید. بر موسی جعفرین بشارت دادن، گفتن که نوگلد رضا می آید. ای عرشیان به شهر خراسان سفر کنید، شب را در این بهشت الهی سر کنید. با زائرین این حرم الله سر کنید. مدح رضا چه آیه قرآن زبر کنید. عید بزرگ شیعه آل پیامبر است، میلاد هشتمین حجج الله اکبر است. آقا جانم ای دل بگیر، ای دل بگیر، جانو به جانان نظاره کن. بر چهره حقیقت ایمان نظاره کن. یک لحظه بر تمامی قرآن نظاره کن. به به در دست نجم فروزان نظاره کن. میلاد پاره تن زهرا و احمد است، میلاد پاره تن زهرا و احمد است. شمس و شموس عالم آل محمد است. این مظهر جمال خداوند اکبر است. بگو یا امام رضا. این مظهر جمال خداوند اکبر است، آینه تمام نمای پیامبر است. خورشید نجم یا مه افلاک پرور است. قرآن روی سینه موسی بن جعفر است. یا ابوالحسن یا امام رضا، یا ابوالحسن. آفتاب دین شمس مشهدی امام رضا، تو رؤوف آل محمدی. پاره تن پاک احمدی، سائل تو ام یا ابوالجواد. همه سائل تو ام یا ابوالجواد، یا ابوالحسن یا امام رضا. دستای خالی یا ابوالحسن یا امام رضا.